سعید ابن جبیر از عبدالله ابن عباس روایت میکند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این چنین فرمودند: ان علی وصی و خلیفتی، مردم بدانید که شاه مردان امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام وصی من هست و جانشین من هستند، و زوجته سیدة نساء العالمین فاطمه ابنتی، و همسر ایشان سیده نساء اهل الجنه فاطمه زهرا سلام الله علیها دختر من هستند، و الحسین حسن و الحسین سیدا شباب اهل الجنه ولدای، و حضرت امام مجتبی علیه السلام و حضرت امام سلطان کربلا امام شهید سلام الله علیه دو آقای جوانان اهل بهشت فرزندان من هستند. من والهم فقد والانی، هر کسی که این دو آغاز، این پنجتن پاک را، این چهارتن مبارک را آقا و سید خود بداند و آنها را اولای به نفس خود بداند و خود را خاک در اونها بداند و جان فدای آنها باشد و از تمام دنیا اینها را دوست بداند، من پیغمبر آقای او هستم، من پیغمبر زمین و کفیل و ضامن و کفیل او هستم سلام الله علیه. و من عاداهم فقد عادانی، و هر کسی که با اینها تقصیر و جفا و دشمنی بکند با من پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جفا و تقصیر و دشمنی نموده. و من ناواهم فقد ناوانی، المناوات هو اظهار العداوه. مناوات یعنی چی؟ دشمنی را ظاهر کردن. هر کسی که با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام دشمنیش را ظاهر بکند با من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بر جنگ برخواسته. و من جفاهم فقد جفانی، هر کسی که حقوق این پنجتن پاک سلام الله علیهم را زیر پا بکند حقوق مرا زیر پا کرده و بر من جفا کرده. و من برهم فقد برنی، هر کسی که با اینها نیکی کند به من نیکی کرده. و صلی الله من وصلهم، خداوند متعال احسان بکند، خوبی بکند به اون کسی که به اینها به اهل بیت من سلام الله علیهم نیکی بکند. و قطع من قطعهم، و خداوند متعال رحمت نکند به اون کسی که به اهل بیت من علیهم السلام نیکی نکند. و نصر من اعانهم، خداوند متعال نصرت بفرماید هر کسی که اهل بیت اطهار علیهم السلام را، حضرت زهرا سلام الله علیها را، آن بانوی دادیده را، امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام سید المظلومین اول المظلومین سلام الله علیه را نصرت بکند. شیعیان شما حاضرید نصرت بکنید؟ مولای غریب طلای مظلومتان، مولای شهیدتان، حاضرید نصرت بکنید. و خذل من خذلهم، فرمود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خداوند متعال تنها بگذارد هر کسی که برادرم شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها، امام مجتبی علیه السلام، امام سید الشهدا سلام الله علیه و ائمه اطهار بالاخص امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف را تنها بگذارد. اللهم من كان له من انبیائك و رسولك ثقل و اهل بیت، اللهم من كان له من انبیائك و رسولك ثقل و اهل بیت، پروردگارا انبیای قبل از من، پیغمبران قبل از من، اونها هر کدامیشان ثقل داشتن، سرمایه دنیا و آخرت داشتن و اهل بیت داشتن، پس بدان پروردگارا شاهد باش که امیر المؤمنین علیه السلام زهرای بتول اطهر سلام الله علیها، کریم اهل بیت امام مجتبی علیه السلام، شهنشاه شهید کربلا امام حسین علیه السلام، اینها اهل بیت من هستند و ثقل من هستند، سرمایه من هستند، سرمایه دنیا و آخرت من هستند سلام الله علیه. فاذهب عنهم الرجس و طهرهم تطهیرا، پروردگارت هر پلیدی را از اینها دور بگردان و اینها را پاک و پاکیزه بگردان.